سلام و عرض ادب و احترام خدمت همراهان عزیزمون. شما دارید قسمت 9 ویدیو راه رو تماشا میکنید و ما تو این قسمت هم میخوایم ایده های یک کتاب رو با هم مرور کنیم. کتابی که تو این هفته بهش میپردازیم اسمش فرزانگی در عصر تفرقه است، نوشته خانم الیف شافاک، ترجمه خانم پگاه فرهنگمهر و نشر میلکان هم این کتاب رو منتشر کرده و مثل بقیه کتابایی که تو ویدیو راه در موردش حرف زدیم این کتاب رو هم میتونید در اپلیکیشن حامی ما یعنی فیدیبو پیدا کنید. کتاب که کتاب کوتاهی هم هست در دوران و در کوران کرونا نوشته شده و با این موضوع شروع میشه صفحات آغازینش که میپردازه به این که وقتی کرونا همه دنیا رو فرا گرفته بود تو بعضی از جاها یه بنری رو نصب کردن و یه سوالی رو از آدما و از مردم پرسیدن و اون سوال این بود که وقتی همه این چیزها به پایان رسید دوست داری جهان چه تغییری بکنه و یه پاسخ بسیار پرتکرار و بسیار پرمعنا که نویسنده با این آغاز میکنه و کل کتاب حول این پاسخ انگار تنیده میشه. این پاسخه که دوست دارم در جهانی متفاوت زندگی کنم که در اون صدام شنیده بشه. خیلی شبیه فریاد ریلکه است در مرثیه‌ای که اینطور در واقع ذکرش کرده: اگر من غریو سردهم آیا کسی از میان طبقات آسمان صدای مرا خواهد شنید؟ وقتی صدای کسی شنیده نمیشه، وقتی صدای کسی ازش گرفته میشه، انگار از زندگی محروم میشه و دلیل این موضوع، دلیل اهمیت شنیدن صداها اینه که همه آدم‌ها، اینه که همه ما از داستان ساخته شدیم. فهم ما از گذشتمون، از اتفاقاتی که در گذشته برامون رخ داده با داستان تو ذهنمون شکل میگیره و مفصل بندی میشه. فهم ما از اتفاقاتی که در حال داره رخ میده و برامون میگذره با داستان فهمیده میشه و فهم ما از آینده، یعنی آنچه که دوست داریم رخ بده، یعنی رویاها و آرزوهامون، با داستانه که در ذهن ما شکل میگیره و نبض میزنه. در واقع ما از داستان ساخته شدیم و مایا آنجلو به طرز درخشانی جایی مینویسه هیچ عذابی برای یک انسان بالاتر از این نیست که داستانی ناگفته رو در سینه مجبور بشه که نگه داره. انسانی که از داستانش جدا میشه از خودش، از باطنی ترین تجربیاتش جدا میشه و اگر کسی نتونه داستانش رو تعریف کنه به این معنیه که بخش مهمی از انسان بودنش انگار حذف شده و ازش گرفته شده. نکته مهمی که نویسنده تو کتاب بهش اشاره میکنه اینه که داستانها با انکار شدن، با شنیده نشدن، با نادیده گرفته شدن و داستانها با بیان نشدن از بین نمیرن، بلکه تغییر ماهیت میدن و به خشم و سرخوردگی و اضطراب و بی‌تفاوتی تبدیل میشن و آدمها و جامعه رو به شدت ضعیف میکنن. درست بعد از این توضیح نویسنده میره به دوران کودکیش، به داستان خودش میپردازه، به جایی که هویتش و صداش در دوران شروع مدرسه به طرز عجیبی نادیده گرفته شده بوده. خانم الیف شافاک توضیح میده که در شروع مدرسه وقتی 7 ساله بوده تو یادگیری نوشتن، تو هماهنگ شدن با محیط، توی دوست پیدا کردن، توی اینکه بتونه هویتش رو تو کلاس و مدرسه نشون بده دچار مشکل بوده و دلایل متعددی داشته. یکیش این بوده که به شدت درونگرا بوده، یکی این بوده که کلاً منطبق نمی‌شده با شرایط و از همه مهمتر چیزی که بهش اشاره میکنه اینه که چپ دست بوده. چپ دست بودن از نظر فرهنگی برای بعضیا به اشتباه یه نقص فرهنگی و اجتماعی تلقی می شده که باید با تنبیه و تشویق تو دوران کودکی این نقص اصلاح بشه و درست بشه. در مورد نویسنده هم همین اتفاق میفته و معلم و مدرسه شروع میکنن با انواع روش‌های تنبیهی و تشویقی این در واقع نقص رو، این چپ دست بودن رو در این کودک اصلاح کنن. وقتی درس در واقع کلاسشون به یه حرف میرسه به نام یوموشاگه که یه جیه که یه علامت بالاشه، داستان انگار ورق دیگری میخوره و روی دیگری پیدا میکنه. این یوموشاگه یا این جی که یه علامت بالاشه یه حرف بی صدا در الفبای ترکی استانبولیه. همه حروف یه صدای متمایز تولید میکنن، همه حروف آوای خودشونو دارن و واضح و رسا
در واقع صدای خودشونو میدن غیر از این حرف. یوموشادگی حرف نمیزده، شکایت نمیکرده، نظرش رو نمیگفته، تقاضایی نمیکرده. با یه سکوت گیج کننده وسط حروف پرشور و پرسر و صدای دیگه فقط می ایستاده و چون حرف بی صدایی بوده وقتی هم آدمو بهش میرسیدن باید نادیده میگرفتنش، باید ازش عبور میکردند. یه بیگانه بوده که انگار از همه حروف الفبا طرد شده بوده. هیچ واژه‌ای تو زبان ترکی استانبولی با این حرف شروع نمی‌شده و انگار باید تظاهر می‌کردی که نمی‌بینیش. وقتی درس کلاس اول به این حرف میرسه، ناگهان تو ذهن یک کودک 7 ساله یه جرقه ایجاد میشه که انگار یک شباهت، یک همزاد پنداری انگار تولید میشه. انگار در واقع یک دوستی بین این نویسنده و این حرف بی صدا ایجاد میشه. بعد از ظهرها که پنهانی میتونسته مشقاشو بنویسه، با دست ممنوعش، با دست نادرستش یعنی دست چپش این حرف رو مینوشته، به کلماتی که این حرف توش بوده فکر میکرده و در واقع این انگار آغازی بوده، انگار دروازه‌ای بوده برای ورود این کودک به دنیای الفبا و از اون مهمتر برای ورود این کودک به دنیای زبان، به اینکه بتونه در واقع کلمات رو پیدا کنه، به اینکه بتونه توصیف کنه خودش رو با کلمات و به اینکه بتونه صدایی پیدا کنه در میان هرج و مرج و احساس گناهی که تمام زندگیش رو پر کرده بوده. سوال مهمی که اینجا خانم الیف شافاک میپرسه اینه که این حروف بی صدا در کجای جامعه پنهان شدند و در اهمیت شنیدن صداهای بی صدا مفصل صحبت میکنه. توضیح میده که اگر ما این صداهای بی صدا رو نشنویم، جامعه هم صدای ما رو نمیشنوه. اگر نشنویم، تعداد زیادی از آدما احساس ناچیز بودن و احساس مهم نبودن بهشون دست میده. اگر نشنویم، آدمها رو دچار مرگ‌های ناامیدی کردیم. اگر این صداهای بی صدا رو نشنویم، جامعه و سرزمینمون رو ضعیف کردیم. اگر نشنویم، پوچگرایی و بی‌تفاوتی و خشونت کل جامعه رو پر میکنه و اگر نشنویم انگار مردمان جامعهمون رو در میانه و درمانده رها میکنیم بدون اینکه بتونن کاری بکنن. لازمه این شنیدن، شرط اصلی فرزانگی در زمان تفرقه که عنوان کتابه، فهمیدن و به رسمیت شناختن مفهوم مهمی به نام تکثره. به اینکه درک کنیم که تکثر فقط یک اسم نیست، یک فعله، یک اقدامه و به اینکه این رو بفهمیم که واقعیت‌های اجتماعی در صحنه فرهنگ هر جامعه‌ای نه با تک صدایی، نه با بخشنامه، نه در اتاق‌های تنگ مدیران دولتی که در عرصه عمومی جامعه خودش رو نشون میده، جایی که در واقع کل جامعه، کل افراد اون جامعه مثل نورون‌های یک مغز در گوشه گوشه این جامعه نبض میزنن و سهم خودشون رو در ایجاد فرهنگ جامعهشون در واقع به عهده میگیرن و اینطوره که اون فرهنگ قوی میشه و پیش میره، اینطوره که اون فرهنگ پوست میندازه، با تغییرات خودش رو هم نوا میکنه و منسجم میشه و اینطوره که میشه به فرزانگی در زمانه تفرقه رسید. فرهنگ قدرتمندترین سلاح یک سرزمینه و وقتی ما جلوی داستانها رو بگیریم، جلوی فرهنگ رو، جلوی حرکت فرهنگ رو میگیریم، جلوی پویایی فرهنگ رو میگیریم و انگار مهمترین سلاح یک سرزمین رو ازش میگیریم. جامعه سرخورده، جامعه‌ای که داستانهاش نمیتونه منتشر بشه و شنیده بشه، جامعه‌ای که بسیاری از صداها درش شنیده نمیشه، به دو سمت بیشتر گرایش پیدا نمیکنه. در یک سیکل مخرب میفته. یک قسمتش خشونته و یک قسمتش بی‌تفاوتیه. بیاید راجع به بی‌تفاوتی کمی بیشتر حرف بزنیم، آنچنان که نویسنده یک فصل رو بهش اختصاص داده. بی‌تفاوتی به ظاهر احساس آرامیه، اما در واقع مخربترین احساس انسانیه. همونطور که رنگ سفید ترکیبی از همه رنگ هاست، بی‌تفاوتی هم به طرز پنهانی ترکیبی از همه احساسات فلج کننده مثل اضطراب، مثل خشم و مثل همه این هاست. من سراسر وجودم درد است که رویش را پوستی پوشانده.
بی‌تفاوتی شبیه پوستی میمونه که روی مجموعه جوشانی از دردها کشیده میشه، ولی اون زیر همه اینها در واقع جریان داره. بی‌تفاوتی باعث شکل‌گیری اضطراب، ناامیدی، افسردگی، سردرگمی و خشونت میشه در درون اون جامعه و در درون آدم‌های اون جامعه. اگر فراگیر بشه توی جامعه، در نهایت اون اجتماع انسانی به یک فلج سراسری، به یک بی‌حسی عمیق میرسه و اون جامعه و اون سرزمین در ضعیف‌ترین حالت خودش خواهد بود در این موقعیت، در میانه اما درمانده، همونجور که توضیح دادیم. در واقع نویسنده در یک جمله همه این مفاهیم رو جمع‌بندی میکنه. اونجایی که مینویسه خطرناکترین احساس نداشتن احساسه و وقتی ما صدا نمیدیم به خیلی از صداها، جامعه رو دچار این خطرناکترین احساس میکنیم و جامعه در چرخه‌ای از خشونت و یأس دائما خودش رو تکرار میکنه و راه برون رفته از این ماجرا، از این سیکل مخرب، فقط و فقط به رسمیت شناختن تکثره. تو فصلهای پایانی نویسنده در مورد این حرف میزنه که یه جامعه تو شرایط بحران چه باید بکنه. مفهوم مرکزی این فصل یه مفهومیه که گرامشی ساخته و اون مفهوم یک عبارت بسیار پرمغز و معنا داره. معتقد تو شرایط بحران تو یک جامعه ما باید به بدبینی عقل و همزمان به خوشبینی اراده برسیم. اما بیا کمی اینو بازتر کنیم، بیشتر راجبش توضیح بدیم. نویسنده برای اینکه بتونه این مفهوم بدبینی عقل و خوشبینی اراده رو بیشتر توضیح بده، از 3 سطح داده صحبت میکنه. معتقده که ما 3 سطح داده داریم. یکی اطلاعات که میتونه مثل خبرها باشه، رویدادهایی که داره رخ میده. یکی دانشه که کمی عمیق‌تره و از همه عمیق‌تر و مهمتر خرده. نویسنده توضیح میده که در روزگار بحران اطلاعات و اخبار کل ساحت اندیشه انسان رو تسخیر میکنن. البته که در اطلاعات و اخبار هم آگاهی وجود داره. البته که در روزگار بحران آدم‌ها باید مطلع باشن از رویدادها، ولی فقط نباید در این سطح منجمد شد. اخبار و اطلاعات به بدبینی عقل منجر میشن و این نیمی از راهه و این نیمی از در واقع راه حله. مهمه ولی نباید در این مرحله باقی موند. ما در عین بدبینی عقل به خوشبینی اراده هم نیاز داریم و اینجا دانشه که به کارمون میاد، مخصوصا تاریخ، مخصوصا جامعه شناسی و ادبیات که میتونه عمق بده به اندیشه ما و وادارمون کنه و کمکمون کنه که ارادمون رو زنده نگه داریم، که همچنان بتونیم دست به عمل برای بهبود شرایط بزنیم. و در پایان این خرده که یه ترکیبیه، که یه سنتزیه از اون اطلاعات و از اون دانش. در واقع خرد جاییه که بدبینی عقل با خوشبینی اراده با هم ترکیب میشن، یک سنتز رو میسازن و این اون چیزیه که میتونه در روزگار بحران کمک کنه که آدم‌ها و جامعه بهتر عمل کنن. خرد دانشیه که با واقعیت محک میخوره، در واقع ترکیبی از اون 2 سطح اطلاعاتی که توضیح دادیم. خرد دانشیه که از طریق واقعیت‌ها، از طریق سنجیده شدن با واقعیت‌ها و رویدادها در بازوان جان انسان‌ها ساکن میشه. خرد اندیشه‌ایه که به قصه زندگی ما راه پیدا میکنه و از طریق قصه زندگی ما به قصه جهان میتونه راه پیدا کنه. پس یه بار دیگه با هم دیگه این رو مرور کنیم. نویسنده راجع به اطلاعات، دانش و خرد حرف میزنه که اگر ما هر 3 سطح رو بتونیم بهش بپردازیم، میتونیم به بدبینی عقل و به خوشبینی اراده در روزگار سخت برسیم. در پایان باید گفت که ما از داستان ساخته شدیم، آنچنان که توضیح دادیم. فرهنگ و جوامع انسانی از داستان ساخته شدند و فرزانگی در زمان تفرقه نه با یک دست کردن جامعه، نه با تک صدایی، نه با تک نوازی محزون و پر اشتباهی فقط عده‌ای خاص، بلکه با هماوازی با شکوه همه نواها و همه صداها ممکن میشه و اینطور یک سرزمین به بیشترین قدرت خودش میتونه برسه.